امروز تولد آقای بلندی است. رقص شامو رو داریم. 1 2 3 تولدت مبارک آقای بنکچی. تولدت مبارک باشه عزیزم. اینم از طرف بچه‌های شرکینکار بهت میگم ان شاءالله غلطه شده بچرخ عزیزم. ان شاءالله غلطکت بچرخه. غلطکت بچرخ. غلطه زندگیت بچرخ عزیزم. این وقت من خوبه. خودتون کاتش کن. تولدشو برو با همون کورناس کن. این سال جدید و غلطه نو میخواد کار کنه. دقیقا همون نقطه که میبینی همینجا بالاست. این آهن بالاست. آهن بالاست دیگه. آهن چیکارش کنی؟ تو اینجا از اینجا بتونه بگی صافش کن آهن رو بپوش. دقیقا این نقطه آهنه بالا نیست، اینجا دستت فرو میره. امروز دارن ایراداشو برطرف می‌کنن. آقا مصطفی عمر مفید کاور چقدره؟ سلام عمر مفید. عمر مفید کاور چقدره؟ به خدا این سوالو 50 نفر ازم پرسیدن. بگو. کاورها 5 سال گارانتی دارن. ولی کاور اگه خوب نصب شده باشه 8 تا 10 سال دوام میاره، بستگی به نصبش داره. اما ما 5 سال گارانتی میکنیم این کاورها رو. پلیس هم که اگر کارت ماشینت مثلا سفید باشه شما کاور سفید بزنی کاری باید نداره، اما اگر ماشینت سفید باشه کاور قرمز بزنی میتونه بگیره. دقیقاً. مردی در تمام جهات شدی آقای عیا. انشالله. کاری کرد. آقای عیا تو فاز بکشه خوشگلم کن بخوره. آدم دست درد نکنه که زحمت. آیا صبر اومد خوردم. تو توپولی تو یه دونه جوابتو نمیده. رنگ بهتره یا کاور؟ برای ماشینی که رنگ شده اگر رنگش بکنی تمیز در بیاد حتما بهتره. میتونی با سلیقت کاورش بکنی، گرونتر هم در میاد گاهی وقتا. برای ماشینای بیرنگ بهتره که از کاور استفاده بکنی. البته کاور با کیفیت حتما برند باشه که موقعی که میخوای اینو از ماشین جداش بکنی هم ماشین رو به عنوان ماشین بیرنگ بفروشی، هم تو اون تایمی که سوارش هستی از رنگی که انتخاب کردی لذت میبری. این بهترین حالتی که میتونم برای توضیحش بدم.
اومدیم. زمین چطوره؟ زمین خیلی خوبه. فرازمینی بودن سخته.